بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 532 که عبارت از اکیوت کرونری سندروم می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که این کیس عاجل مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. سبب مراجعه مریض دردهای صدری تشکیل میده. تاریخچی مریض برای ما حکایه میکنه که یک مریض 61 ساله می باشه نزد شما به امرجنسی روم آورده میشه همراه با سبسترنال چست پین از 3 صبح امروز. مریض برای شما حکایه میکنه که وقت ساعت 3 صبح مریض از خواب همراه با دردهای صدری بیدار میشه. شدت درد از 10-8، وصف درد پرشر و به طرف خلف گردن و شانه چپ انتشار میکنه. البته مریض به EMS تلفن میکنه. موقع رسیدن EMS به مریض که عبارت از امرجنسی مدیکال سرویس می باشه به مریض نایتروگلیسرین میته و مریض خود تا اندازه بهتر احساس میکنه. مریض از چنین دردها در سابقه خود شاکی نمی باشه. از نقطه نظر ریویو اف سیستم به استثنای نقاطی که قبلا خدمت شما تقدیم کردم کدام نقطه دیگر در نزد مریض دیده نمیشه. در قسمت هیستوری مریض پس مدیکال هیستوری هایپرتنشن و دیابتیس ملیتوس بیشتر از 12 سال به این طرف می داشته باشه. سرجیکال هیستوری مریض انریمارکبل می باشه. البته از نقطه نظر فامیلی هیستوری پدر مریض هارد اتک در سن 55 سالگی گذشتانده می باشه. هر دو برادر مریض هم هارد اتک یا سکته های قلبی را گذشتانده می باشه. از نقطه نظر سوشال هیستوری مریض از الکل، دراگ و همچنان سیگرت استفاده نمیکنه. ادویه‌ای که مریض استفاده میکنه عبارت از اسپرین، انالاپریل، گلایبوراید می باشه. مریض آلرژی نداره. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص نسبتا مسن می باشه، در کدام حالت دسترس قرار نداره، وایتال ساین مریض در حالت نرمال می باشه. البته معاینات فیزیکی در نزد مریض انریمارکبل می باشه. در معاینات لابراتوری CBC مریض در حالت نرمال، BMP مریض شکر خون 354 یک اندازه بلند می باشه، تروپونین مریض نگاتیو و همچنان هموگلوبین A1C مریض 8.4 بلند می باشه. چست اکسری مریض پور انسپیراتوری فیلم انریمارکبل می باشه. الکتروکاردیوگرام مریض ساینس تاکیکاردیا و پروگرشن آر ویو فوق العاده بدی می باشه که دلالت به اولد انجری می کنه. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما چست پین رول اوت اکیوت کرونری سندروم می باشه چون مریض سیگنیفیکانت ریسک فاکتور و استرونگ فامیلی هیستوری می داشته باشه. بنابراین مریض همراه با لیونوکس و یا لو مولکولر ویت هپرین، همچنان نایتروگلیسرین، اسپرین، پلاوکس، بیتا بلاکر و یا متاپرولول تداوی می کنند. همچنان در نزد مریض ایس اینیبیتر و استاتین کانتینیو می کنند. در قسمت دیابت شکر خون مریض زیر کنترل می گیرند و همچنان در نزد مریض لیپید پانل یا لیپید پروفایل هم فرستاده میشه. استاتین در این وقت نزد مریض ادامه میدن. البته دکتر جوان ما چند سوال بر شما مطرح میکنه. آیا مریض رخصت میکنین و استرس تست به صورت اوت پیشنت در نزد مریض انجام میتین؟ آیا به صورت ان پیشنت نزد مریض استرس تست انجام میتین؟ آیا کاردیاک کاترایزیشن در نزد مریض انجام میتین و یا ای که ایچ تست در نزد مریض انجام نمیتین؟ البته نزد مریض کاردیاک کاترایزیشن صورت میگیره. پراکسیمال LAD 85% استینوسیس، دیستال LAD در حدود 70% استینوسیس، مید سرکمفلکس در حدود 85% استیناتیک می باشه. همچنان در نزد مریض اجکشن فرکشن در حدود 30 تا 35% می باشه. کاردیولوژی ریکامندیشنش متعاقب کاردیاک کاترایزیشن مریض سیگنیفیکانت تریپل ویزل کرونری آرتری دیزیز می داشته باشه. همچنان left ventricular function تا اندازه معروف شده می باشه.
بنابراین توصیه میکنه که باید در نزد مریض مدیکال تراپی اپتیمایز شود، یعنی بیتا بلاکر، نایتریت، ایس اینیبیتور، استاتین، اسپرین. همچنان در نزد مریض کابج ریکامندیشن صورت میگیره. مرواریدهایی را که دکتر جوان ما درباره کرونری ارتری سندروم برای ما جمع آوری کرده قرار ذیل می باشه. چند نکته را باید به خاطر داشته باشین که در امریکا سالانه در حدود 1.6 میلیون امراض با کرونری ارتری سندروم به شفاخانه بستر میشن که در این جمله 60% امراض با انستیبل انجینا و 40% امراض با سکته های قلبی که شامل نن استی الیویشن امای و استی الیویشن امای می باشند به شفاخانه بستر میشن. در این جمله در حدود 2 سلس امرای نن استی الیویشن امای و 1 سلس امرای استی الیویشن امای به شفاخانه بستر میشن. گرچه شورت ترم مورتالیتی استی الیویشن امای نظر به نن استی الیویشن امای بلند می باشه، اما لانگ ترم مورتالیتی اردو از یکسان می باشه. همچنان باید به خاطر داشته باشین که سایز سکته های قلبی و وفیات مستقیما متناسب به سویه تروپونین می باشه. Unstable angina معمولا در نزد مریضا clinically significant myocardial ischemia را تشکیل میده، اما مایوکاردیال انزیم در نزد مریضا نگاتیو می باشه. ننستی امای وقتی گفته میشه که مریضا امراض با انستیبل انجینا نزد شما مراجعه میکنه، بایومارکر در نزد مریضا مثبت می باشه، اما EKG استی الیویشن در نزد مریضا دیده نمیشه. استی الیویشن امای وقتی گفته میشه که امرای کلینیکال سیمتوم اکیوت امای نزد شما مریضا مراجعه میکنه و در 2 کانسیکوتیو لید الکتروکاردیوگرام 0.1 میلی ولت استی الیویشن دیده میشه. ریسک فاکتور برای کرونری ارتری دیزیز هایپرتنشن، دیابتیس، مریضایی که شکر خونشان بلند می باشه 2 تا 4 بار سکته های قلبی در نزدشان نظر به جنرال پاپولیشن بیشتر دیده شده میتونه. اوبیسیتی بی ام آی 25 تا سیر به نام اوورویت بالاتر از سیر به نام اوبیسیتی یاد میکنند. دیسلیپیدیمیا یعنی بلند بودن لو دنسیتی لیپوپروتین و ترایگلیسیرید و پایان بیدن های دنسیتی لیپوپروتین هم ریسک فاکتور تشکیل میده. فامیلی هیستوری با فرست دیگری ریلاتیف مردای فامیل اگر در سن کمتر از 55 و در خانم‌ها کمتر از سن 65 سکته های قلبی دیده میشه، ریسک فاکتور برای سایر فامیل تشکیل میده. همچنان سیگرت کشیدن معمولا در نزد مریضا ریسک فاکتور تشکیل میده. باید مریضا 15 سال از سیگرت دست بکشن تا که ریسک فاکتورشان برابر به جنرال پاپولیشن گردد. در قسمت وقایع کرونری ارتری دیزیز، یونایتد استیت پریونتیو تاسک فورس توصیه میکنه که در نزد مردها بین 45 تا 79 ساله و در نزد خانم‌ها بین 55 تا 79 ساله باید از یک اسپرین روزانه استفاده کنند. همچنان ریسک فاکتور مودیفیکیشن که اجتناب از سیگرت کشیدن و همچنان هایپرتنشن، دیابت و هایپرلیپیدیمیا در نزد مریضا تداوی شود. همچنان مینیموم آف 30 دقیقه در یک روز برای 5 روز در یک هفته ایروبیک فیزیکال اکتیویتی باید در نزد مریضا وجود داشته باشه. هورمون ریپلیسمنت تراپی البته در مریضای پست مینوپوزال وومن توصیه نمیگرده. در تداوی فارماکولوژی اکیوت کرونری سندروم اهداف اساسی عبارت از تداوی دردهای صدری و همچنان محدود ساختن ترومبوس فارمیشن می باشه. برای از این منظور در نزد مریضا آنتی پلیتلیت، آنتی کوآگولیشن و همچنان آنتی انجینال مدیکیشن توصیه می گرده. البته اینیشل رژیم تداوی در نزد مریضای انستیبل انجینا و نن استی الیویشن امای شامل نایتروگلیسرین، اکسیژن از نیدد، مورفین سلفات، بیتا بلاکر، اسپرین 325 میلی گرم، استاتین می باشه. همچنان ایس اینیبیتور در نزد مریضایی که لفت ونتریکولار دیسفانکشن، هایپرتنشن و دیابتیس می داشته باشند و امراض با اکیوت کرونری سندروم نزد شما مراجعه می کنند توصیه می گرده. در قسمت تداوی آنتی پلیتلیت که شامل اسپرین، پلاوکس و پرسوگرل می باشه فوق‌العاده رول عمده را بازی می کنه. البته در قسمت پرسوگرل
انسیدنس سکته های دماغی، سکته های قلبی و همچنان وفیات در نزد از این مریضا پایین میاره، اما انسیدنس خونریزی ها را در نزد مریضا بلند میبره. هپرین به قسم انتی کوآگولیشن در نزد مریضا استفاده شده میتونه تا ای که ترومبوز فورمیشن در نزد مریضا کم بسازه. البته فاندوپرینوکس چانس هپرین اندیوس ترومبوسایتوپینیا را کمتر می داشته باشه. همچنان بیوالرودین در نزد مریضایی که امرا با انستیبل انجینا و نان استی الیویشن امای نزد شما مراجعه میکنه و با انویزیو پروسیجر میره، میتونین نزدشان استفاده کنین.